پنیک فول یه راه ارتباطی بین آیفون و تعمیرکار. باید زبونش رو بلد باشی. کافیه وارد تنظیمات بشی، تو قسمت پرایوسی، تو قسمت آنالیز دیتا رو انتخاب کنید. خب اینجا تعداد دفعاتی که دستگاه ریست کرده رو با نوشته پنیک فول می‌بینیم، تاریخش رو زده و ساعتی که دستگاه ریست کرد. خب یکی از اینا رو ما باز کنیم، ما به کلیات این کدا کاری نداریم. قسمتی که نیازمونه قسمت پنیک استرینگ به بعد هستش. خب اینجا به بعدش میشه یوزر اسپیس. خب تو یوزر اسپیس یا همون سگ نگهبانی که در اصطلاح بهش میگن، میاد به ما میگه که اگه یکم با دقت نگاه کنیم میبینیم که یه ایرادی داریم اینجا به اسم میسینگ سنسور میک 2. خب اینجا داره به ما میگه که میک 2 یا مسیرش ایراد داره یا خود میکروفون ایراد داره. یکی دیگه از پنیک هایی که خیلی پیش میاد برامون SMC پنیکه که اونم باید از طریق کدهایی که زیرش خط کشیدم با توجه به اون کدا بخونید. کدای پنیک خیلی زیادن. یه سایت خوب هست که میتونی داخلش لیست پنیک ها رو ببینی. علاوه بر اون من خودم یه لیست کامل از پنیک هایی که باهاشون برخورد داشتم و درست کردم. میتونی تو کامنت ها بگی که برات بفرستمش.